سلام دوستان، در این ویدیو با نحوه ساخت فلش بوتیبل برای نصب ویندوز 11 و ویندوز 10 و همچنین ساخت اکانت مایکروسافت و فعال کردن قابلیت ویندوز اینسایدر بر روی اون آشنا میشید. با من همراه باشید در تکنوباز. برای ساخت فلش بوتیبل باید اول فایل ایزو یا ایمیج ویندوز رو داشته باشیم. حالا هر ویندوزی که میخواد باشه، که ما الان میخوایم فلش بوتیبل رو برای ویندوز 10 و ویندوز 11 درست کنیم. از لینکی که براتون قرار دادم وارد سایت مایکروسافت بشیم. برای ویندوز 10 میگه که اول باید این نرم افزار ساخت مدیا رو دانلود بکنیم. دانلودش بکنیم، اجراش بکنیم، صبر میکنیم تا آماده بشه، اکسپت کنید. اینجا میپرسه که آیا میخواین همین سیستم رو آپگرید بکنیم یا میخواین یه فلش مموری یا یه دیویدی درست بکنیم یا یه فایل ایزو داشته باشیم. گزینه دوم رو انتخاب میکنیم. مشخصات ویندوزی که میخواین دانلود بکنید رو وارد بکنید. میتونین ویندوز 64 بیتی، 32 بیتی یا هر دوش رو با هم روی یه دونه فلش مموری بسازین که البته به فلش بزرگتری احتیاج داره و با 8 گیگابایت کارتون راه نمیافته. فکر میکنم باید یه فلش مموری 16 گیگ داشته باشین. ویندوز 10 اینجا فقط در اختیارمون هستش و زبان ویندوزی که میخوایم دانلودش بکنیم. پیشنهاد میکنم اینا رو هیچ تغییری ندیم. نکست رو میزنیم. اینجا میپرسه که فایل ایزو رو میخوایم فقط داشته باشین یا میخوایم یه فلش مموری همین الان درست بکنیم. ما برای ساخت فلش بوتیبل ویندوز 10 میخوایم از نرم افزار خود مایکروسافت استفاده بکنیم و فایل ایزو رو نمیخوایم دانلود بکنیم، پس تغییری توش ایجاد نمی کنیم. نکست رو میزنیم. اینجا یو اس بی که میخواین بوتیبلش کنین رو انتخاب بکنیم. من انتخاب میکنم. اینجا باید حتما یه فلشی که بزرگتر از 8 گیگابایت باشه رو وارد سیستمتون کرده باشین و دقت بکنیم که همه اطلاعات داخل اون پاک میشه. صبر میکنیم تا مراحل دانلود و ساخت فلش مموری پیش بره. خب فلشمون آماده است. همینطور که میبینیم درایو کی تو کامپیوتر من شد فلش بوتیبل. حالا ساخت فلش بوتیبل برای ویندوز 11. برای اینکه بتونیم فلش بوتیبل برای ویندوز 11 درست کنیم باز دوباره وارد سایت مایکروسافت میشیم از لینکی که براتون قرار دادم. فقط چون ویندوز 11 هنوز به طور رسمی منتشر نشده باید جزء اینسایدرهای مایکروسافت باشین تا بتونین دانلودش کنیم، که کار خیلی سختی نیستش. ساین این میکنیم با اکانت مایکروسافتتون. اگر اکانت مایکروسافت رو اینجا وارد بکنین، اگر ندارین میتونین یه اکانت جدید خیلی سریع بسازین. خب من پیشنهاد میکنم که یه اکانتی بسازین که ایمیلش رو هم در اختیارتون بذاره. مثلا یه اسمی که خودتون دوست دارین رو انتخاب بکنین. پسوند ایمیلی هم که دوست دارین براتون انتخاب بشه بین آوتلوک و هاتمیل میتونین هر چه خواستین انتخاب بکنین. خب
الان به من میگه که این ایمیل قبلا وجود داره، تو باید یه چیز دیگه انتخاب بکنی. میتونین هر چیزی که دلتون میخواد به آخر ایمیل اضافه بکنین، یه تغییر جزئی توش بدین و شانستون رو دوباره امتحان بکنین. با 3 تا زد از من قبول کرد، یه پسورد براش انتخاب میکنیم. نکته‌ای که برای ساخت پسورد مهمه که همیشه رعایت بکنیم اینه که از حروف بزرگ و کوچیک همزمان استفاده بکنیم. مثلا من تی رو بزرگ میزنم، یو رو کوچیک میزنم، دوباره بی بزرگ میزنم و حالا میخوام از اعداد هم استفاده کنم. مثلا عدد 2022. یه علامت هم بهتره که استفاده کنیم. این علامت رو هر جایی این بذاریم اشکالی نداره، ولی این میتونه رمز ما رو قوی تر بکنه. مثلا این وسط میتونیم یه علامت درصد هم بذاریم. وقتی که پسوردتون رو ساختین حتما کپیش بکنین و یه جای مطمئن پیست بکنین، ازش مراقبت بکنین، چون معمولا حفظ کردن اینجور پسوردها کار سختیه. خب نکست رو میزنیم. میتونیم به حافظه مرورگرتون هم بدیم پسورد. خب اینجا ازتون یه اسم میپرسه، شما میتونین هرچی که دلتون میخواد بدین. کشورتون رو میپرسه و تاریخ تولدتون. دوست دارین میتونین واقعی بدین، اگه دوست نداشتین و فرضی دادین بهتره که حتما اون رو یه جا یادداشت بکنین که فراموش نکنین. خب اینجا میگه که تستم باید شما بدین که معلوم بشه ربات نیستین. این آیکون رو فکر میکنم اگه به صورت عمودی مرتبش بکنیم قبول میکنه. خب اینجا هم میپرسه که اکانت ساخته شده، حالا میخواین که ساینین بمونین یا نه. لزومی نداره، میتونین نو رو بزنین، همه خواستین یوزر پسورد دارین ساینین میکنین. مجددا وارد لینک دانلود میشیم. خب همینطور که میبینید ما با اکانت جدید مایکروسافتمون لاگین کردیم. حالا باید توی طرح ویندوز اینسایدر رجیستر کنیم. یه سری شرایط رو توضیح داده اینجا، اکسپت میکنیم، ثبت نام میکنیم و وارد میشیم. خب اینجا توضیح میده که اگر بخواین میتونین از قسمت آپدیت ویندوزی که الان مشغول به کار هستین باهاش رو آپدیت کنین به ویندوز 11 تو قسمت ویندوز اینسایدر. اما ما میخوایم که یه فایل ایزو دانلود بکنیم، پس وارد این قسمت میشیم. اگر نمیدونین که سیستمتون مناسب ویندوز 11 هستش یا نه، این قسمت رو میتونین چک بکنین و ببینین که حداقل سیستم مورد نیاز از نظر CPU 1 گیگاهرتز، از نظر رم 4 گیگابایت و بقیه مشخصات رو اینجا بخونین و ببینین که سیستمی که میخواین روش ویندوز 11 رو نصب کنین مناسب شما هستش یا نه. نکته که اینجا مهمه اینه که این TPM حتما باید از ورژن 2 به بعدش روی سیستم شما فعال باشه. این چون به صورت پیش‌فرض فعال نیست، باید حتما کامپیوتر رو ریستارت کنین، وارد قسمت بایوس بشین و اونجا میتونین حالا بسته به نوع مادربردتون این قسمت رو پیدا بکنین. پیداش که کردین فعالش بکنین، کامپیوتر رو دوباره روشن بکنین، بعد این قابلیت روی مادربرد شما فعال شده و میتونین ویندوز 11 رو روش نصب بکنین. برای سیستم هایی که TPM روشون فعال نیستش یا ورژنشون قبل از ورژن 2 هستش، پایینتر از ورژن 2 هستش،
متاسفانه نمیتونن ویندوز 11 رو نصب بکنن. خب برمیگردیم به ساخت فلش بوتیبل. از این قسمت نوع ویندوزی که میخوایم دانلود کنیم رو انتخاب میکنیم. پیشنهاد میکنم آخرین ورژن رو انتخاب کنیم. کانفرم میکنیم. زبان رو انتخاب میکنید. کانفرم میکنید. یکی این لینک دانلودی که برای شما گذاشتن 24 ساعت اعتبار داره. خب وقتی روش کلیک کنیم دانلود شروع میشه. خب همینجور که میبینید اینجا فایل ایزوی ویندوز 11 اینسایدر پریویو رو ما دانلود کردیم. به محض اینکه نسخه رسمی منتشر بشه میتونید خیلی راحت به جای این نسخه رسمی رو دانلود بکنید. مراحل کار همینه، خیلی ساده است. برای اینکه این فایل ایزو رو تبدیل کنیم به یه فلش بوتیبل پیشنهاد میکنم که از ابزار روفاس استفاده بکنید. آدرسش رو براتون قرار میدم. وارد سایت بشین، گزینه دانلود رو بزنید. برنامه رو اجرا بکنید. باید اینجا حتما یه فلش بالای 8 گیگ داخل کامپیوتر باشه، یه فلش مموری. و توجه داشته باشین که همه اطلاعاتش پاک میشه، پس اگه چیز مهمی دارین داخلش قبلش بردارین. فایل قسمت بوت سلکشن آدرس فایلی رو که باید از روش برای شما ویندوز رو بسازه بهش بدین که ما ویندوز 11 رو میدیم. آدرس ایزوی ویندوز 11 رو بهش دادیم. بقیه تنظیمات رو کاری نداریم. این قسمت به صورت پیشفرض بر روی GPT هستش که پیشنهاد میکنم تغییرش ندین. برای کامپیوترهای قدیمی باید از حالت MBR استفاده میکردیم که برای سیستم های حدوداً قبل از سال 2015 استفاده میشد، ولی برای سیستم های جدید همون GPT لازمه. خب اینجا میتونین یه اسم برای درایوتون انتخاب بکنین، هرچی که خواستین. بقیه تنظیمات رو دست نمیزنیم و دکمه استارت رو میزنیم. به شما میگه که تمام اطلاعات داخل فلش مموری پاک خواهد شد. اوکی میکنیم و منتظر میشیم تا مراحل ساخت فلش بوتیبل ویندوز 11 همون تکمیل بشه. خب همینطور که میبینید فلش ما آماده شدش و میتونیم از اون برای نصب ویندوز 11 استفاده بکنیم. اینجا اگر میخواین همین سیستم فعلیتون رو ارتقا بدین و آپگرید کنیم به ویندوز 11 کافیه اینجا ستاپ رو بزنیم و مراحل بعدی رو دنبال بکنیم. اگر نه باید سیستم رو ریستارت کنین و از طریق فلش USB تون ویندوز رو بالا بیاریم و ویندوز 11 رو همون موقع نصبش بکنیم که مراحل نصب ویندوز رو توی ویدیوی دیگه بهتون آموزش میدم. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. برای ویدیوهای دیگه همراه من باشین در تکنوباز. موفق باشید.